cleaning our house. Oh, that's weird. Everybody looked doing making something in our house. سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش این ژاکت گل رز. دوستان من این ژاکت رو یه سال و نیم قبل درست کردم که الان متاسفانه من آموزش اینو ندارم، چون من الان یه سال نیست کانالم رو راه اندازی کردم. ولی این ژاکت خیلی آسون هست. خب این ژاکت موتیف هست و فقط موتیف ها به هم وصل شده و کشباف پایین و کناره ها و سراستین وصل شده. به همین راحتی ما فقط نیاز هست که اندازه‌ای که برای سایزمون نیاز داریم، که برای هر سایزی اندازه این موتیفا چقدر باید باشه ما به این نیاز داریم و طریقه‌ای که اینا رو کنار همدیگه قرار میدیم و کشباف پایین کار. خب ما اینو بدونیم به راحتی میتونیم کارمون رو ببافیم. من توی این ویدیو تمام نکاتی که لازم هست رو بهتون میگم و همچنین آموزش گل رز رو باز میذارم. قبلا گذاشتم تو کانالم ولی چون اولین ویدیو بوده شاید حالا کیفیت پایین داشته یا هر چیزی، این دفعه باز اینو میذارم. اول گل رز رو درست میکنیم و اطلاعات کافی در مورد کانوایی که استفاده کردم و چون من اینو برای خود رنگ سفید کانوای پشم استفاده کردم که حجیم هستش و برای گل کانوای جینز یارن آرت استفاده کردم و برای برگ گل من کانوای دولایی جینز یارن آرت با قلاب سایز بزرگتر استفاده کردم، چون من راستش دوست نداشتم این گلا خیلی بزرگ باشه. این سلیقه‌ای هستش، من دوست داشتم این گلا حالت ظریف و کوچیک داشته باشه، ولی شما باز اگه دوست داشته باشین گل رزاتون بزرگتر باشه میتونین کانوای ضخیم‌تر استفاده کنین و سایز قلابتون رو ببرین بالا. ولی من خودم گل ظریف دوست داشتم، به خاطر همین گلا رو ظریف‌تر درست کردم و این رنگ سفید رو ضخیم گذاشتم و برگ ها رو، ولی گلم رو ظریف درست کردم. شما سلیقه‌ای هست، ولی من کاری که برای خودم انجام دادم رو امروز بهتون میگم. خیلی خوب دوستان، من برای این کار کانوای جینز یارن آرت برای خود گلا استفاده کردم. این جینز یارن آرت هستش. بعد برای رنگ سبزای دورش هم هر کانوایی که کیفیتش شبیه همون کتان و اکریلیک میکس باشه، شبیه اینا باشه، تو خونه داشتم، از اونا رو با هم دیگه میکس کردم. برای سایز قلاب دولایه گذاشتم، مثلا جینز یارن آرت هامو دولایه گذاشتم و قلابی هم که برای برگ ها استفاده کردم سایز 4.5 هست. قلابی که برای گلا استفاده کردم سایز 3.25 هست و قلابی که برای این استفاده کردم سایز 4.5. حالا بریم با هم دیگه کار رو شروع کنیم. برای هر کدوم از اینا هم حالا من اندازه‌ای که حالا من بعداً چک میکنم ببینم چقدر کانوا مصرف کردم برای این گلاش، که هر کدوم یک کانوا داشته باشین کافی هستش. از هر رنگی یک کانوا داشته باشین و رنگ سبز هم اگه تو خونه داشتین، اگه هم نداشتین چند تا رنگ سبز بگیرین. ولی برای سفیداش چک میکنم و توی توضیحات مینویسم که مقدار کانوایی که مصرف کردم برای رنگات چقدر بوده. خب اول یه حلقه جادویی میزنیم یا 4 تا زنجیره. من خودم همیشه دوست دارم به جای حلقه جادویی 4 تا زنجیره بزنم، زنجیره ها رو به هم دیگه وصل کنم و توی اون حفره کوچیکی که ایجاد میشه من کارم رو ببافم. این سلیقه‌ای هست، شما میتونین حلقه جادویی بزنین، میتونین مثل من 4 تا زنجیره بزنین، 4 یا 5 تا زنجیره. خب یه دونه گره میزنم به این صورت، یه زنجیره، 2 3 و 4. من 4 تا زنجیره میزنم و به زنجیره اول کارم رو وصل میکنم با پایه بست.
به این صورت. حالا توی این حفره ریزی که ایجاد شده اول 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و توی اون حفره ریزی که ایجاد شده زنجیره سوم رو هم یه ذره شل میزنم، چون این 3 تا زنجیره حکم یه پایه بلند رو داره و توی این حفره که ایجاد شده این نخ هم تو کار مخفی میکنم. 15 تا پایه بلند میبافم. پایه بلندم که نخل قلاب به این صورت بافته میشه، پایه بلند. دوستان اگه سرعت ویدیو کم یا زیاد هست، شما از تو تنظیمات بالای ویدیو میتونین سرعت رو کم یا زیاد کنید. اگه براتون زیاد هست سرعت رو کم کنید بیارید پایین و اگه براتون سرعت پایین هست سرعت رو ببرید بالاتر. این از این. اگه ویدیوها رو با کیفیت پایین دارید میبینید، شما باز میتونید از تنظیمات بالا کیفیت ویدیو رو ببریم بالا، چون ویدیوها رو من HD آپلود میکنم و همه کیفیت ها بالا هستن. خب اینم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و اینم 16. خب الان با 16 تا کلا داشته باشم با این 3 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. با اون 3 تا زنجیره رو هم دیگه 16 تا پایه بلند میشه و بست میزنیم به زنجیره سومی که از اون 3 تا زنجیره زده بودیم. کارمون رو با پایه بست به این صورت بهش وصل میکنیم. خب حالا ما 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و 3. پایه بعدی رو رها میکنم، میرم رو پایه بعدی، پایه کوتاه میبافم. دوباره 1 2 3 زنجیره میزنم، پایه بعدی رها، رو پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3 زنجیره رها، پایه بعدی رها، 3 زنجیره میزنم، پایه بعدی رها، رو پایه بعدی پایه کوتاه. 3 زنجیره، یه پایه رها، پایه بعدی پایه کوتاه. ما 8 تا از این حفره ها نیاز داریم. یک 2 3 و به آخر رج هم که رسیدیم 3 تا زنجیره که میزنم توی زنجیره حفره اولی که 3 تا زنجیره زده بودم بست میزنم به این صورت. حالا یه زنجیره میزنم و میرم رو پایه بعدیش، میرم توی حفره بعدی، یه پایه وصل دیگه هم میزنم که نزدیک تر بشه به این صورت. حالا میرم تو حفره بعدی، پایه بلند میبافم. 7 تا پایه بلند توی این حفره میبافم. خب از همینجا نخ رو میندازم رو قلاب، توی این حفره فرو میکنم و پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و اینم 7. حالا میرم حفره بعدی، فضای زنجیره بعدی، یه دونه پایه وصل میزنم. پایه بست من همیشه گفتم وصل، دیگه الان که میخوام تبدیلش کنم به بست یکم اشتباه میکنم، تا رو دهنم بیفته یکم زمان میبره. پایه بست میزنیم به این صورت. حالا میریم فضای زنجیره بعدی و 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و اینم 7 تا. میریم تو فضای زنجیره بعدی، پایه بست میزنم، دوباره میرم فضای زنجیره بعدی و 7 تا پایه بلند میبافم. خب ما توی یکی از این فضای زنجیره ها داریم پایه بلند ها رو میبافیم، یعنی گلبرگ رو ایجاد میکنیم. تو فضای زنجیره بعدی داریم بست میزنیم. 5 6 و اینم 7. پایه بعدی پایه بست میزنیم. حالا میریم تو فضای زنجیره بعدی. تو فضای زنجیره بعدی 7 تا پایه بلند، 3 4 5
6 و اینم 7. حالا میایم تو فضای زنجیره اولی که بست زده بودیم باز بست میزنیم به این صورت. این از کار. حالا یه زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم و توی این پایه بین این پایه غلاف فرو میکنم، یه دونه پایه کوتاه میبافم. 4 تا زنجیره 1 2 3 و 4 میرم بین پایه بعدی اینجا و یه دونه پایه کوتاه میبافم. دوباره 1 2 3 و 4 تا زنجیره میزنم، این پایه بین این پایه دوباره غلاف فرو میکنم و پایه کوتاه. دوباره 4 تا زنجیره دارم تکرار میکنم کار رو. بین پایه بعدی دوباره پایه کوتاه میبافم 3 4. من الان سمت واروی کارم، این جلوی کار هست. دوباره بین این پایه کوتاه میبافم. بین هر پایه من دارم پایه کوتاه میبافم و فضای بین این پایه تا پایه بعدی رو دارم 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. دو سه 4 تا زنجیره و پایه بعدی دوباره 1 2 3 4 تا. الان با بشماریم ما 8 تا از اینا میخوام. 1 2 3 4 5 6 7. اینم هشتمین. 2 تا پایه خیلی به هم نزدیک هستن. الان 4 تا زنجیره زدم، توی فضای زنجیره اول بست میزنم به این صورت. یه زنجیره میزنم، یه بسته دیگه همینجا میزنم پایه بست به این صورت. حالا میرم رو فضای زنجیره بعدی و همینجا شروع میکنم به پایه بلند زدن توی این فضای بعدی و 8 تا پایه بلند توی این فضای زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و اینم 8 تا. حالا میرم رو پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. رو فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه میبافم. الان میرم فضای زنجیره بعدی و 8 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و اینم 8. میرم فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه میبافم. دوباره میرم فضای زنجیره بعدی اینجا هم باز 7 تا 8 تا ببخشید 8 تا پایه بلند. 2 3 4 5 6 7 و اینم 8. میرم فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه. یه فضای زنجیره برام باقی مونده، اینجا باز 8 تا پایه بلندم رو توش میبافم. 2 3 4 5 6 7 و اینم 8. اینم 8. خب حالا میرم همون جایی که پایه بست زده بودم و کارم رو شروع کرده بودم پایه بست میزنم. دوباره یه زنجیره میزنم. کار تا الان به این صورت هست. دوباره کار رو برمیگردونم به حالت وارونه و توی این پایه هایی که الان زده بودیم این پایه ها باز شروع میکنم به زدن پایه کوتاه به این صورت. دقیقا اون رج قبل دورش قبل تکرار میشه. دوباره 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. میرم رو پایه بعدی این پایه و پایه کوتاه میبافم. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میرم پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 تا زنجیره پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. دور تا دور کار رو تکرار میکنم. بین این پایه ها پایه کوتاه، فضای بینشونم 4 تا زنجیره.
1 2 3 4. ما 8 تا از اینا نیاز داریم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 میشماریمش هر بار. تو فضای زنجیره اولی که ایجاد کرده بودیم پایه بست میزنم. خب الان یه دونه زنجیره میزنم و کارم رو توی این پایه شروع میکنم و اینجا 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و اینم 7. و ما الان توی همه فضای زنجیرها گلبرگ ایجاد میکنیم. گلبرگ اول 4 تا، دو رجبش 4 تا بوده، گلبرگ الان 8 تا نیاز داریم. بعد از اینکه 7 تا زنجیره زدیم میریم تو فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه میبافم و بعد از اون 7 تا دیگه پایه بلند توی این فضای زنجیره‌ای من میبافم. 2 3 4 5 6 و اینم 7. دوباره میرم تو فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه و دوباره 7 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و این هم 7. تا آخر رشت کار رو به همین صورت ادامه میدیم. فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه و 7 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 و اینم 7. فضای زنجیره بعدیش پایه کوتاه میبافم و دوباره 7 تا پایه بلند. کارو میبافم برمیگردم. دوستان من اینو بافتم، به آخر رج رسیدم و 7 تا پایه بلندم رو بافتم. الان میخوام توی این فضای زنجیره بود برای شروع کاری بست زدیم یه زنجیره، بعد 7 تا پایه بلند. تو اون فضای زنجیره من میخوام بست بزنم به این صورت. حالا یه زنجیره میزنم و کارو برمیگردونم و بین پایه ها دوباره همون رج رو تکرار میکنیم که بین پایه ها پایه کوتاه میبافم. من برای اینکه برسم به اینجا یه زنجیره دیگه هم میزنم کارم جمع نشه به این صورت و این فاصله رو ایجاد میکنم. الان اینجا پایه کوتاه میبافم 4 تا زنجیره، 1 2 3 و 4. میرم پایه بعدی پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 پایه بعدی، این بین پایه دارم پایه کوتاه میبافم. دوباره 1 2 3 4 بین این پایه تا آخر رج تکرار میکنیم. این تکرار اون دوتا رج هستش که ما دوبار انجام دادیم این کار رو. اگه نخی که دارین استفاده میکنین برای این کار نخ ضخیم هست و میخواین گلتون بزرگتر باشه، این دور آخر، رج آخر رو که من توی این حفره ها من 7 تا پایه بلند بافتم، شما تعداد پایه بلنداتون رو کمتر کنید، 5 بزنید یا 6 تا، چون اگه نخ ضخیم باشه ممکنه این چین بیفته. و اگه دوست داشتین هم مثل من 7 تا، من 7 تا زدم برای کارم. شما برای نخ جینز یارن آرت من 7 تا زدم و کار چین نمیخوره، ولی کاموا ضخیم تر باشه ممکنه این چین بخوره. پس میتونید 5 یا 6 تا توی این ببافین. به جایی که من 7 تا پایه بلند زدم تو هر کدوم از اینا، شما 5 یا 6 تا بزنید. ولی اگه نختون مثل من جینز یارن آرت هست، همون 7 تا خوب هست. اگه بازم دوست نداشتین 6 تا بزنید. اگه فکر کردین، اگه دیدین براتون چین میخوره، ولی 7 تا خوبه. خب توی بین پایه بعدی من باز پایه کوتاه 4 تا زنجیره، 1 2 3 و 4، دوباره پایه کوتاه 1 2 3 و 4 تا زنجیره و رسیدم به پایه آخر. تو فضای زنجیره اولی که زده بودم پایه بست میزنم یه زنجیره و اینجا نخم رو قیچی میکنم. خب من کاری که برای این ژاکت انجام دادم، بعد از هر باری که من نخم رو قیچی کردم برای اینکه کارم خیلی تمیز باشه، من اومدم اینا رو تو کار مخفی کردم، چون این ژاکت خیلی تمیزیش به چشم میاد. برای کارهایی که تمیزیش خیلی به چشم میاد من همیشه
کارم رو نخم رو دونه دونه تو کار مخفی میکنم. ولی خب بیشتر کارا این کار رو انجام نمیدم و میذارم آخر کار. یه روز مثلا 2-3 ساعت میشینم و این نخها رو مخفی میکنم. ولی این کار حتما باید همزمان که شما دارین میبافین، هر بار که این دونه رو میبافین اینا رو تو کار مخفی کنین که اون موقع که دیگه بافت انجام دادین اصلا خیلی سخت میشه اینا رو مخفی کرد. پس حتما این کار رو انجام بدین. خب حالا این از گل ما، به این صورت گل در اومده. حالا بریم دورش رو ببافیم. رجه بعدی. خب کانوا هم که بهتون گفتم اگه جینز یارن آرت استفاده میکنین یا آلیس کاتن گلد، شما برای این آلیس کاتن گلد رو من 2 لایه گذاشتم. من 2 رنگ فقط از آلیس کاتن گلد دارم، یه دونه کرم هست، یه دونه سبز هستش، دیگه بیشتر این ندارم. و بیشتر کانواهایی که داشتم قبلا که در الانم دیگه داره تموم میشه جینز یارن آرت بوده که این هستش. اگه برندی که دارین استفاده میکنین جینز یارن آرت یا آلیس کاتن گلد هست، برای برگش 2 لایه میذاریم و سایز قلابو تغییر میدیم به 4.5 یا 5. من الان راستش بخوام بگم دقیق یادم نیست با کدوم سایز بافتم به خاطر همین، ولی مطمئنم با یکی از این 2 تا سایز بوده که بافتم و به خاطر همین من الان با 4.5 میبافم و بهتون میگم که آیا بعد مقایسه کردم بهتون میگم که آیا اون قلابی که بافتم 4.5 بوده یا 5 هست. فرقی هم نمیکنه خیلی، ولی خب ما یه دونه موتیف به اندازه سایزمون نیاز داریم که تقسیم بندیشو بعد از این که موتیفو گفتم بهتون میگم. حالا بریم دورش رو ببافیم. نخ رو 2 لایه میکنم، قلابم هم تغییر میدم. برای الان یه لحظه من ببینم 4.5 بوده، فکر کنم من 4.5 بافتم، 5 برای این 2 تا یکم شل میشه کار. خب پس قلاب مشخص شد. من قلاب و سایز 4.5 برداشتم برای برگ ها. یه دونه گره میزنم، گره هم که حالت ضربدری، قلاب اینجا فرو میکنم و اینو میبافم به این صورت. حالا میریم داخل این فضای زنجیره‌ای که ایجاد کرده بودیم، این کامبا رو بهش وصل میکنم به این صورت. 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. این 3 زنجیره حکم پای بلند اول رو داره. این کامبا رو هم میارم توی کار مخفی میکنم. خب اینجا 3 تا پای بلند میزنم، 1 2 و 3 تا. ما الان میخوایم اون مربعش کنیم، اینو به خاطر همین 1 در میون داریم گوشه اضافه میکنیم. ما 4 تا گوشه های مربع 4 تا داره، 1 2 3 4. خب این گوشه اولیه مربع هست، یه زنجیره میزنم. این گوشه اولیه مربع است ولی 3 تای پای بلند 2 تا زنجیرش رو آخر کار میزنم. میریم روی فضای زنجیره بعدی و 3 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 و اینم 3. یه دونه زنجیره میزنم، میرم فضای زنجیره بعدی و 3 تا پایه بلند. الان دارم گوشه دوم مربع رو درست میکنم. 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند تو همون فضای زنجیره میزنم. 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند دیگه توی این فضای زنجیره‌ای میزنم، 1 2 و اینم 3. یه زنجیره میزنم و میرم فضای زنجیره بعدی و اینجا با 3 تا پایه بلند میزنم. پس توی یکی از فضای زنجیره یا 3 تا پایه بلند، تو فضای زنجیره بعدی 3 پایه بلند، 2 زنجیره 3 پایه بلند و فضای بینشون از این 3 تا پایه بلند تا 3 تا پایه بلند بعدی هم یه پایه، یه دونه هم زنجیره. حالا میرم فضای زنجیره بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3، 2 تا زنجیره، 1 2 2 تا زنجیره و 3 تا، 1 2 و 3 تا پایه بلند دیگه هم اینجا میبافم. یه زنجیره میزنم، میرم فضای زنجیره بعدی و کار رو تکرار میکنم. اینجا 1 2 و اینم 3. تو این یکی 3 تا زنجیره
3 تا پای بلند، یه زنجیره، میرم فضای زنجیره بعدی میشه 3 تا پای بلند، 2 تا زنجیره و 3 تا پای بلند، 1 2 و اینم 3، 2 تا زنجیره و 1 2 و اینم 3، یه زنجیره، میرم پای بعدی و 3 تا پای بلند میبافم، 1 2 و اینم 3، یه زنجیره. الان میام روی گوشه اول که 3 تا پای بلند 2 زنجیرشون نزده بودیم، 3 پای بلند 2 زنجیره رو اینجا ایجاد میکنم، 3 تا پای بلند میبافم، 1 2 و اینم 3، 2 تا زنجیره میزنم و کار رو وصل میکنم به زنجیره اول، با پای بست وصلش میکنم. خب توی زنجیره سوم میشه اینجا. از وارونه کار قلاب رو وارد میکنم، اینو از توش میکشم بیرون و بستم رو پشت کار میزنم. اینجوری کارم تمیزتر در میاد. نخ قیچی میکنم به این صورت و این گره رو یه بار دیگه محکم ترش میکنم، قلاب فرو میکنم اینجا که نخه هست، به این صورت اینو دوباره از توش در میارم. اینجوری کارم محکم میشه و دیگه باز نمیشه. خب به این صورت. حالا اینو باز توی کار من مخفی میکنم. مخفی کردنش هم از این پای بلنده آوردمش پایین به این صورت، بعد میبرمش از زیر اینو. من برای مخفی کردن کار قلابم رو ریز برمیدارم، مثلا 2.5 برای این کافیه، برمیدارم و اینو از لابلای اینا میبرم و توی کار مخفی میکنم. خب به همین صورت اون بالا انجام بدیم. حالا من که نمیخوام لباس ببافم. خب حالا اینم از این رج. حالا بریم رج آخر که رنگ سفید، در واقع این سفید نیست بچه، من این رنگی که سفارش دادم رنگ کرم زده، ولی کرمش خیلی روشن هست، یعنی بژ نیسته، کرم هسته، کرم خیلی روشن هست و به سفید استفاده نکنید. و نمیدونم چطوری بهتون بگم، هم رنگ کرم هست هم سفید هست، در واقع سفید برفی نیسته و کرم هم نیسته، یه رنگ روشنی هست که خیلی سفید نیسته دیگه. الان رنگشو دارین میبینین اینجا، ولی خب سفید هم استفاده کنین خوشگل میشه، مشکلی نداره، چون من برای گل آفتاب گردونم سفید براق استفاده کردم، اونم خوشگل شده دیگه، سلیقه‌ایه. خب حالا یه گره میزنم. الان قلابم رو تغییر دادم، یه لحظه من ببینم. نه ببینید دوستان، من کلا قلاب 5 رو میذارم کنار. چرا؟ چون کارمو شل میبافه. قلابمو سایز 4.5 برمیدارم. کاموامم یه کاموای پشم هست، یه کاموای استرالیایی هست، من فکر نمی‌کنم تو ایران پیدا بشه، به خاطر همین برندش هم نمیدونم دقیقاً چی هستش، ولی شما میتونین کاموا، این ترکیب پشم و اکریلیک هستش، شما هم میتونین کاموای ضخیمی انتخاب کنین. این کاموا با قلاب سایز 5 بافته میشه. من قلابمو یک کمی کوچیک‌تر برداشتم، سایز 4.5 دارم میبافمش و شما هم میتونین با سایز قلاب خودش ببافین، بستگی به خودتون داره. من دوست داشتم یکم کارم به این صورت ببینید شلوول نباشه. الان مثلا کار محکمه، الان این کار خیلی محکم هستش. خب حالا از اینجا قلاب وارد میکنم و یه دونه گره میزنم. الان من میخوام دور تا دور این کار رو، این مربع رو ببافم. حالا از یه وری کار رو وصل میکنیم، من از این حفره وصل میکنم، کار رو یه دونه بست میزنم، 3 تا زنجیره میزنم. این 3 تا زنجیره حکم پای بلند اولم رو داره، اینو هم تو کار مخفی میکنم. 2 تای دیگه پای بلند توی همین فضای تک زنجیره‌ای ایجاد میکنم به این صورت. یه دونه زنجیره میزنم،
میرم فضای تک زنجیره بعدی و 3 تا پایه بلند میزنم. 1 2 و اینم 3. حالا یه زنجیره میزنم میرم فضای 2 زنجیره‌ای که میشه گوشه های مربع. اینجا 3 تا پایه بلند 2 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و اینم 3 2 تا زنجیره و 1 2 و 3. یه زنجیره میزنم میرم فضای تک زنجیره بعدی. 1 2 و اینم 3 تا پای بلند، دوباره یه زنجیره، فضای تک زنجیره‌ای 3 تا پای بلند میزنیم تو گوشه های مربع. 3 تا پای بلند 2 تا زنجیره 3 تا پای بلند و فضای بین این تا اون یکی هم یه دونه زنجیره است. الان رسیدم به گوشه دوم مربع و 3 تا پای بلند میبافم. 1 2 3 2 تا زنجیره و 3 تا پای بلند دیگه اونجا میبافم. 1 2 و اینم 3 یه زنجیره و میرم اینجا باز 3 تا پای بلند میبافم. کار رو تکرار میکنیم تا آخر رنج. من الان دارم تکرار انجام میدم. اینجا هم 3 تا پای بلند، یه دون زنجیره، دوباره میرم فضای 2 زنجیره‌ای 2 3 تا پای بلند 2 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند. توی گوشه آخری هم 3 تا زنجیره 3 تا پای بلند 2 زنجیره 3 پای بلند زدم. حالا پای بست میزنم به زنجیره سوم که اینجا کارو شروع کرده بودیم. از زیر بست رو میزنم که کارم تمیزتر در بیاد. به این صورت بست میزنم و این کاموا رو قیچی میکنم به این صورت. حالا من برای اینکه محکم تر بشه یه دونه دیگه هم اینجا زنجیره رو میزنم و اینو باز تو کار مخفی میکنیم. مخفی کردن این من از بالا مخفیش کردم دیگه، پایین مشخص هست، از بالا اینجا مخفیش کردم به این صورت. تو اون حلقه بالایی نبردم، این پایین کار هسته. اول بهتون بگم چطوری اندازه موتیف رو به دست بیارین، آخر کار که اونا رو گفتم بعد برمیگردیم اینجا چون الان یه ذره گیج کننده است. اینو آخر کار بهتون میگم چیکار کنین که اندازه موتیفتون به دست بیاد. خب من حالا رفتم اینا رو کشیدم که کارو بهتون نشون بدم. بچه‌ها این طریقه چیدن موتیف های ما کنار هم دیگه هستش که ما 61 دونه موتیف نیاز داریم برای این ژاکتی که من بافتم. 1 2 3 4 5 به این صورت گذاشتیم تا رسیده به 61. یعنی چیدمان موتیف هاست. اینا هر کدوم یه دونه موتیف مربع کنار هم دیگه هست و من عکسی از این دارم وقتی که کارم رو میبافتم توی ویدیو قرارش میدم که متوجه بشین. خب بعد اینجایی که باز گذاشتم اینجا این تیکه پشت گردن هست، اینجا هم جلوی کار ما هست که این تیکه ما کشباف میزنیم اینجا و اینجا پایین کار جلو سمت جلو هست، این پایین کار سمت جلو، این تیکه پشت کار هستش، این و این آستین کار هست. خب ما وقتی که این موتیفا رو به این صورت کنار هم قرار دادیم و بعد به هم دیگه وصلشون کردیم، اینو باید تا بزنیم. از کجا تا میزنیم؟ 1 2 3 از این سمت جلو شمردم 1 2 3 موتیف من از اینجا تا میخوره به این صورت. نه ببخشید اشتباه گفتم. 1 2 3 4 5 6 7 موتیف ما از وسط. بچه‌ها موتیف ما
از وسط این تا میخوره، از این وسط و این وسط میشه 1 2 3 4 5 6 7. خب این بلندیش 7 تا موتیف هستش. ما الان باید از وسط کار 3 تا میاد این ور 3 تا میاد این ور، یکی نصف میشه. پس ما الان وسط کار که اینجا هست رو تا میزنیم به این صورت. اینجا هم وسط کار بود. وقتی که موتیفا رو کنار هم قرار بدین خودتون متوجه میشه. به این صورت موتیف رو تا میزنیم بعد از اینکه وصلش کردیم و این میشه ژاکت ما. خب وقتی که کار موتیفا رو تموم کردیم ما باید برگردیم این پایین رو. اول برمیگردیم این دوتا تیکه رو به هم وصل میکنیم. این تیکه و این تیکه رو از اینجا وصل میکنیم تا اینجا. با نخ و سوزن کار رو روی حالت وارونه قرار میدیم، وصل میکنیم و البته میتونین با طریقه وصل کردن موتیف به هم دیگه وصلش کنین. بچه من آموزش وصل کردن موتیف ژاکت آفتابگردون رو دارم که باز میذارم ادامه ویدیو که توی اون موتیف طریقه وصل کردن این گوشه ها رو بهتون گفتم. کشباف جلو، کشباف پایین کار و همه اونا رو گفتم. فقط ویدیو که دارین میبینین گل آفتابگردون هست ولی کاری که ما داریم انجام میدیم یکسان هست. پس من اونو هم براتون میذارم که دقیق متوجه بشین باید چی کار کنین، چون این تیکه رو هم میخوایم به روشی که موتیفا رو وصل میکنیم به هم دیگه وصل کنیم، نه خصوصا. بعد که دیگه به هم دیگه وصلش کردیم کشباف داریم برای سراستین، مچی و جلوی کار و پایین کار. کشبافی که برای این ژاکت استفاده کردم بلندیش بیشتر از کشبافی هست که برای ژاکت آفتابگردون استفاده کردم و من سایزش رو الان بهتون میگم. من به اندازه 10 سانتی متر کشباف مچی کارم رو بلندیش رو بافتم. برای ژاکت آفتابگردونم من فکر کنم 5 سانتی متر بافتم. پس شما اینو بلندتر میبافین. و کشباف پایین کارم رو بخوام بهتون بگم چند سانتی متر بافتم. کشباف پایین کار 3 سانتی متر هستش. کشباف کناره های کارم 3 سانتی متر و نیم هستش که من کار رو بافتم. بچه ها برای این لباس، برای این ژاکت خب ما میتونیم 2 تا کار میتونیم انجام بدیم. یکی خودمون اندازه هامون رو به دست بیاریم و اندازه موتیفامون رو با تقسیم بندی خودمون به دست بیاریم، یا همین که اندازه‌ای که من بهتون میگم رو داشته باشیم. خب برای سایز سمال اندازه موتیفش 10 سانتی متر هست، ایکس اسمال 9 سانتی متر، مدیوم 12 سانتی متر، لارج 13 سانتی متر، ایکس لارج 14 سانتی متر. خب من خودم سایزم ایکس اسمال هست ولی ولی ژاکتم رو سایز اسمال بافتم چون می‌خواستم یه ذره آزادی بیشتری داشته باشم. شما هم میتونی این کارو کنیم. خب موتیفی که برای سایز اسمال بافته میشه این هستش که الان با هم دیگه کارو بافتیم. خب موتیفی که ما میخوایم برای سایز ایکس اسمال ببافیم، این رجی که ما بود که پایه بلند بافتیم الان، کسی که سایزش ایکس اسمال هست این رج رو پایه کوتاه میبافه. برای کسی که اسمال هست پایه بلند میبافه. برای کسی که سایزش مدیوم هستش، الان من اگه سایزم مدیوم بود نیاز داشتم موتیفم 12 سانتی متر باشه، این رج رو که بافت، این رجی که پای بلند بافته یه رج دیگه پای بلند اضافه میکنه. حالا با هم انجامش میدیم. برای این رج مدیوم ما با هم انجام میدیم. یه رج پای بلند هم اضافه میکنه، یعنی میشه این رج به اضافه یه رج پای بلند. برای کسی که سایزش لارج هست که موتیف 13 سانتی متری نیاز داره، این رج رو که اضافه کرده یه رج پای بلند اضافه میکنه به اضافه یه رج پای کوتاه. اینجا بنویسم یه رج پای بلند به اضافه یه رج پای کوتاه دیگه هم اضافه میکنه. اینم داره از قبل. برای کسی که سایزش ایکس لارج هست که اندازه موتیف میخواد 14 سانتی متر باشه، 2 رج پای بلند اضافه میکنه. یعنی این رج رو که داره یه رج پای بلند اضافه میکنه، دوباره یه رج دیگه هم پای بلند اضافه میکنه. اندازه موتیفا به این صورت به دست میاد. خب این است که این اندازه‌ای که خودم بهتون میدم. خب فرض کنین کسی سایزش 2x لارج باشه یا 3x لارج باشه یا اندازه ها رو بخواد متفاوت به دست بیاره، چطوری با بفهمه که اندازه موتیفی که به دست میاره چقدر باشه؟ تا x لارج میتونین از همین اندازه ها به دست بیارین، ولی برای سایزهای بزرگتر
میتونین اندازه ها رو تغییر بدین و اگه گشادی بیشتر بخوایم میتونین سایز دیگر رو انتخاب کنین. مثلا من ایکس اسمالم، سایز اسمال انتخاب کردم و درست کردم لباسم رو. خب برای اندازه‌ای که بخواین خودتون اندازه به دست بیارین، به اندازه گشادی کار دور باسن یا هر چیزی که باشه، چون این کار تا کمر هست، معمولا تا کمر هست، برای اینا ما نیازی نداریم دور باسن رو به اضافه 20 یا 30 کنیم. میتونیم چون اختلاف کمر و باسن زیاد هستش دیگه. مثلا من الان کارم سایز اسمال هست، اندازه موتیفم 10 بوده، خب بعد اون شده 50 شده 100، یعنی دور تا دور کار من شده 100. الان دور باسن رو من 95 در نظر بگیرم، انگار 5 سانتی گشادی دلخواه من به کار دادم که شده 100 سانتی متر. ولی این کار اوورسایز هست. چرا؟ چون دور کمر من میخوره و دور کمر من 62 در نظر بگیرین، به اضافه 38 سانتی متر شده 100 سانتی متر، یعنی 38 سانتی متر من آزادی دارم. پس اندازه‌هاتون رو اینجوری میتونین دور اندازه بگیرین که مثلا بگیم من چقدر نیاز دارم موتیفم باشه، دور باسن رو به اضافه گشادی دلخواه هر چقدر که دوست دارین میکنید، بعد تقسیم به 2 میکنیم. مثلا فرض میکنیم کسی دور باسنش 100 هست، 100 میخواد گشادی کارش بگه 20 سانتی متر میخوام بهش آزادی بدم، میشه 120 سانتی متر. خب بعد میایم 120 سانتی متر رو تقسیم به 2 میکنیم، میشه 60 سانتی متر. الان برای کسی که آزادی که به کارش داده 20 سانتی متر بوده، دور باسنش هم 100 سانتی متر بوده، 60 سانتی متر میشه از اینجا تا اینجا، این تیکه پشت است، یعنی 5 تا موتیفش شده 60 سانتی متر. پس باید 60 رو تقسیم به 5 کنه که میشه 12 سانتی متر. پس عددی که به دست میاره، موتیفی که باید درست کنه باید 12 سانتی متر باشه. این سایزش باید، موتیفی که به دست بیاره سایز مدیوم باشه، یعنی همون رجم، یعنی میشه این رج رو که اضافه کرده، یه رج پایه کوتاه به رجش اضافه کرده. برای اینکه سایز موتیفمون 12 سانتی متر در بیاد، یه رج پایه بلند اضافه میکنیم. برای اینکه سایز موتیف 12 باشه، علاوه بر این رجی که بافتیم یه رج پایه بلند. برای اینکه سایز موتیفمون 13 سانتی متر باشه، این رج رو که بافتیم یه رج پایه بلند، یه رج پایه کوتاه اضافه میکنیم. برای ایکس لارج 2 رج پایه بلند علاوه بر این اضافه میکنیم. حالا بریم با هم دیگه پایه بلندش رو ببافیم که ببینم پایه بلند رو اصلا چطوری ببافیم. بچه‌ها من اینو که بافتم بین اینا رو زنجیره گذاشتم. شما این زنجیره رو حذف کنین. حالا فقط یه دونه دارین میبافین، در پای بعدی که دارین میبافین زنجیره رو حذف کنین. من این زنجیره رو نذاشته بودم و دیگه اینجا چونه که موتیف مادر بزرگ معمولا زنجیره میذارن، من این زنجیره رو گذاشتم. الان چک کردم کارم تا زنجیره نداره. پس شما این زنجیرهایی که من بین این پای بلندا گذاشتم رو حذف کنین و برای الان که دارم میبافم نادیدش میگیرم. خب قلابم هم که سایز 4.5 هستش به این صورت. خیلی خب بچه ها، شما میتونین اگه دوست داشته باشین اندازه ژاکتتون رو بلندتر کنید. در این صورت به تیکه پشت 5 تا اضافه میکنین، اینجایی که 5 تا بر تیکه پشت هست، و 4 تا به تیکه جلو، یعنی 9 تا موتیف اضافه تر درست میکنید که دیگه اندازه ژاکتتون از کمر میزنه پایین. و برای اینکه اندازه موتیف رو به دست بیارین، باید اندازه دور باسن رو به اضافه آزادی دلخواه کنید 25 تا 30 سانتی متر، هر چقدر که خودتون دوست دارین که آزادی داشته باشین. بعد اندازه رو تقسیم به 2 میکنیم، بعد تقسیم به 5 میکنیم و اون اندازه‌ای که به دست میاد اندازه موتیف هستش که موتیفتون رو به اون اندازه میبافید. بچه ها یه دونه زنجیره میزنم. الان کسی که سایزش مدیوم بوده دیگه نمیخواست که این نخ رو قیچی کنه، دیگه کارش رو ادامه میده. برای سایز مدیوم گفتم یه رج اضافه ما پایه بلند میبافیم. توی یکی از اینا من الان قلابمو وارد میکنم و 3 تا زنجیره میزنم که این 3 تا زنجیره حکم پایه بلندم رو داره و گفتم این زنجیره ها رو شما برای دونه‌های بعدی که داریم میبافین زنجیره بین این 3 تایی ها رو حذف کنید و از الان هم دیگه نادیدش میگیرم. خب رو پایه بعدی یه دونه پایه بلند میبافم، رو پایه بعدی هم یه دونه پایه بلند میبافم، میرم روی پایه بعدش یه پایه بلند و یه دونه هم پایه بلند.
به فضای 2 زنجیره گوشه کار که رسیدم 2 تا پایه بلند 1 و 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند اینجا میبافم و دوباره تو هر کدوم از این پایه ها یه پایه میبافم. تو پایه بلند اولی که حفرش اینجا هست پایه بلند میبافم، پایه بعدی و پایه بعدی، دوباره توی این پایه ها پایه بلند میبافم. دور تا دور کار رو به همین صورت میبافم. تو گوشه های کار توی فضای 2 زنجیره گوشه های مربع من 2 تا پایه بلند 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. کار رو تا آخر میبافم و برمیگردم. اینجا پایه بلند، دوباره توی این پایه ها پایه بلند میبافم، 2 و اینم 3. تو فضای زنجیره یا من 1 و 2 تا پایه بلند تو فضای 2 زنجیره گوشه مربع 2 تا پایه بلند 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. خب کارو میبافم برمیگردم. بچه با آخر رج رسیدم و به زنجیره سوم با پایه وصلش میکنم. قلابمو اینجا سایزش رو ریز میکنم و اگه بخوام کارم قیچی کنم از سمت زیر پایه بسته انجام میدم، ولی اگه بخوام کارم رو ادامه بدم برای رج بزرگتر داشته باشه، مثلا اگه سایزم بزرگتر باشه یه رج دیگه نیاز باشه ببافم، از همینجا پایه بست رو میزنم. خب الان من گفتم که ما سایز مدیوم می‌خواستیم ببافیم، موتیف رو می‌خواستیم 12 سانتی متر کنیم. برای اینکه موتیفمون 12 سانتی متر باشه یه رج که پایه بلند روش ببافیم میشه 12 سانتی متر. الان اندازه موتیف من دقیقاً 12 سانتی متر است. بچه‌ها این سایزا رو من با توجه به نخم بهتون گفتم، کاموام و سایز قلابی که دارم استفاده میکنم بهتون گفتم، ولی ممکنه سایز قلاب و کاموای شما متفاوت باشه و وقتی که این کار انجام میدی الان اندازه موتیفتون کم و زیاد باشه. پس شما با توجه به اندازه‌ای که بهتون گفتم اندازه موتیفتون رو اینجوری در نظر بگیرید. برای سایز اسمال 10 سانتی متر، ایکس اسمال 9 سانتی متر، مدیوم 12 سانتی متر، لارج 13، ایکس لارج 14. بر سایزهای بزرگتر هم که گفتم میتونید تقسیم بندی ها رو که بهتون گفتم به اون صورت اندازه موتیفتون رو به دست بیارید. پس اگه کامواتون ضخامتش متفاوت باشه و برای سایز مدیوم مثلا این رج رو بافتین دیدین که اصلا این 12 سانتی متر نیست و اصلا 10 سانتی متر 11 سانتی متره، پس شما کارتون رو با اون ضخامت کاموا و قلابی که دارین ادامه میدین، میایین یه رج دیگه پای کوتاه روش میبافین، بعد اندازه گیری میکنین ببینم آیا 12 سانتی متر شده یا نه. ولی اگه ضخامت کاموا و سایز قلابتون شبیه من باشه به این صورت که گفتم بافته میشه. مثلا این برای سایز مدیوم الان موتیفش اندازه است، ولی اگه بخواد سایزش رو لارج باشه یه رج دیگه هم پای کوتاه روی این میبافه. خب پای کوتاه رو چطوری میبافه؟ یه زنجیره میزنه تو همون پایه‌ای که الان پایه بست زده بود، زنجیره سوم میشه، یه دونه پایه کوتاه شروع میکنه میبافه به این صورت. خب و توی هر کدوم از این پایه ها پایه کوتاه میبافه. وقتی به گوشه های کار میرسه فضای 2 زنجیره کار توش 2 تا پایه کوتاه 2 تا زنجیره 2 تا پایه کوتاه میزنه. دقیقاً داره کار رو تکرار میکنه، شبیه رج قبل به جای پایه بلند داره پایه کوتاه میبافه. 1 2 3. خب الان تو فضای 2 زنجیره گوشه کار رسیدم، 2 تا پایه کوتاه 2 تا زنجیره و 2 تا پایه کوتاه اینجا میبافم. خب پایه کوتاهی که این پایه بلندی که اینجا هست اینجاست، پایه‌شو همون اول کار هست میزنیم و رو هر کدوم از این پایه ها ما الان داریم پایه کوتاه میبافیم و به گوشه هایی که میرسیم 2 تا پایه کوتاه 2 زنجیره 2 پایه کوتاه میزنیم. خب برای سایز لارج هم میشه این رج و این رج. برای سایز ایکس لارج میشه این رج که داره رج پایه بلند یه دونه هم پایه بلند اضافه میکنه، یعنی عین اینو تکرار میکنه. خب بچه‌ها این کار رو به همین صورت میبافین و ما به اندازه 61 دونه موتیف نیاز داریم، 61 موتیف نیاز داریم که کارمون رو به این صورت کنار هم دیگه میچینیم. این کاری هست که حالا من کنم به این صورت موتیفا رو ما کنار هم دیگه قرار میدیم. این تیکه پشت کار هست،
این تیکه جلوی کار هست، اینم که وسط کار هست که اینجا باز ما کش باف میبافیم، اینجا و اینجا هم آستینه. بعد که ما همه این موتیفا رو کنار هم قرار دادیم، کارمون رو از این بلندی کار وسط کار تا میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. وسط 7 میشه 3.5، یعنی میشه از اینجا اینو وسطش رو میگیریم و تا میزنیم. وقت تا میزنیم کارمون مشخص میشه. این میشه آستینش که من برای آستینم 10 سانتی متر کش باف اضافه کردم، اینجا تا اینجا رو 10 سانتی متر اضافه کردم. این جلوی کارم 4 سانتی متر اضافه کردم، 3.7 میلیمتر بود، 4 سانتی متر در نظر بگیریم، 3.5 اینا. 4 سانتی متر اینجا، 4 سانتی متر هم اینجا اضافه کردم. برای پایین کارم هم من باز 3.5 تا 4 سانتی متر کش باف اضافه کردم. خب که اگه سایز موتیفاتون بزرگتر میشه، مثلا سایز موتیفتون شده 14 سانتی متر، میتونین کش بافتون رو اینجا که من 4 سانتی متر بافتم شما 5 سانتی متر ببافین. خب و دیگه در ادامه من ویدیوی ژاکت آفتاب گردون رو میذارم، چون این دوتا کار شبیه هم دیگه بافته شده و طریقه وصل کردن موتیفا رو بهتون میگم و طریقه‌ای که این گوشه ها بافته میشه، طریقه بافتن کش باف سراستین و اینجا. فقط شما قلابتون رو همین 4.5 در نظر بگیریم برای کش باف کار، برای کش باف پایین و دور کار و پایین کار. ولی اگه دوست داشته باشین پایین کارتون یه ذره خودشو جمع تر کنه، قلابتون رو مثلا 4 میارین، سایز 4 میلیمتر. خب اینو میارین 4 میلیمتر. من همون سایز خودش بافتم ولی باز هم کارمو جمع‌تر کرده، نمیدونم چرا ولی حالت جمع‌تر شده، شاید به خاطر مدل بافتش هست. من قلابمو همون 4.5 گذاشتم، برای سراستینم 4.5 گذاشتم، دور کارم هم 4.5 گذاشتم. و طریقه ای که این پایین کار هم بافته میشه دقیقاً شبیه همون موتیف گل آفتاب گردونی هست که من کار رو بافتم. یعنی الان من ویدیو گل آفتاب گردون رو که بذارم همه اینا شبیه همدیگه تکرار میشه و دیگه چیز خاصی نداره، همه کار بافته میشه. اگرم مشکلی بود یا چیزی بود توی کامنت برام بذارین، من بهتون جواب میدن. یا سایزی بود که سایزتون رو خواستین، اندازه موتیفتون رو خواستین، یا هر چیزی، هر سوالی بود توی کامنت برام بنویسین، من جوابتون رو میدم. خب من در ادامه الان ویدیوی گل آفتاب گردون رو میذارم و شما به راحتی میتونین کار رو ببافین. و چند تا ویدیو هم از این گل خودم دارم، از این ژاکت خودم، اونا رو هم میذارم، طریقه چیدنشون و اینا رو عکس دارم براتون میذارم. امیدوارم که دوستش داشته باشین و بتونین این ژاکت رو به راحتی برای خودتون ببافین و لذت ببرین. خیلی خب بچه ها، بعد از اینکه موتیفاتون رو درست کردین توی این دستگاه قرار میدین. اسمشو نمیدونم، اگه میدونین بگین منم یاد بگیرم، ولی خب اینجا بهش میگم بلاکینگ بورد. بعد با اسپری آب میزنم، یه ذره نم میدم این موتیفا رو و توی اینا قرار میدم. بعد دیگه همشون یه دست میشن و صاف میشن، یعنی بلاکشون میکنم. این هم طریقه چیدن موتیفا کنار هم دیگه هست که شما به این صورت دیگه موتیفاتون در آخر دیگه وصل که کردین به این صورت هست که دیگه ما قراره تاش بزنیم و شکل بعدی تا زدش هستش. و از همون جایی که روی کاغذ بهتون نشون دادم وسط کار تا بزنیم، دقیقا این شکلی در میاد. خب الان من دیگه تیکه های وصل کردن موتیف گل آفتاب گردون رو در ادامه ویدیو براتون میذارم که شما به این روشی که الان براتون ویدیو میذارم این موتیفا رو به هم دیگه وصل میکنین و بعد کشباف و سراستین و همه رو در ادامه که گذاشتم وصل میکنین. سایز قلابتون سایز 4.5 هست، کشباف سراستین آستین این لباس 10 سانتی متر هست، کشباف پایین کارتون 4 سانتی متر، کشباف جلوی کار 4 سانتی متر. گفتم اگه سایزتون ایکس لارج هست میتونی کشباف جلوی کار رو 5 سانتی متر ببافین. این اندازه‌ای است که برای این هست، ولی بقیه کارهایی که دارم توی ویدیو انجام میدم برای گل آفتاب گردون با این یکسان هستش. خیلی خب بچه‌ها، موتیفا رو که 61 رو که بافتین، بعد 2-3 روز هم گذاشتین تو اون بلاکینگ بورد، بعدش به این صورت طریقه چیدمانشون به این صورت هست، کنار هم دیگه هست و ما شروع میکنیم به بافتن. الان به سبکی که من گل آفتاب گردون رو دارم وصل میکنم اینا هم وصل میکنیم.
من از اینجا شروع کردم به بافتن تا اینجای کار. اینجا کار رو قیچی کردم، دوباره این دوتا تیکه رو دوباره تا انتها و بعد دوباره رفتم این و اینا رو تا اون بالا کنار هم گذاشتم، بافتم و بعد اینجا رو به اونجا وصل کردم، دوباره از اینجا تا اونجا و تا آخر. خیلی خوب، سام بریم که این موتیفا رو به هم دیگه وصل کنیم با همون رنگی که این رج آخر رو بافتیم وصلش میکنیم. ولی برای اینکه مشخص باشه چطوری اینا رو به هم وصل کنیم، من این نخ رو انتخاب کردم، قرمز هست که کاملا مشخص هست و این رج رو نحوه وصل موتیفا رو بهتون بگم. خیلی خوب، از همون گوشه کار که گفتم شروع میکنید دوتا اینا رو به صورت روی همدیگه قرار میدین و وارونش به سمت ما هست، به این صورت ببینید. خیلی خوب، از این گوشه کار ما این گوشه کار 2 زنجیره برای هر گوشه که مربعی شکل بشه 2 زنجیره زدیم. زنجیره اول که اونور هست نه به این صورت، یعنی در واقع همون زنجیره اول بعد از این 3 ببینید این زنجیره ما 2 زنجیره داریم. من زنجیره به این سمت که قرار هست ببافم از زنجیره اول به این صورت از وسطش ببینید 2 تا نخ هست، یه دونه نخ جلو میفته، یه دونه هم نخ عقب. من قلاب رو توی این زنجیره فرو میکنم و برای این یکی هم به همین صورت ببینید اینجا اینو از اینجا فرو بردم، یعنی از حلقه جلویی. خب و اینو از حلقه پشتی ببینید، ما این جلویی نه این پشتیه، دقیقا از همون وسط از اینجا فرو میکنیم به این صورت. حالا نخ رو از توش در میاریم و گره میزنیم. این شروع کار هست به این صورت. و الان حلقه جلویی این بافتی که روبروی ما هست رو به این صورت، حلقه جلویی و حلقه پشتی ببینید 1 2 تا حلقه است. ما جلویی رو کار نداریم، پشتی خونه اونوری موتیف اونوری. خب پس شد حلقه جلویی موتیفی که به سمت ما هست و حلقه پشتی موتیف اونوری. قلاب رو از تو 2 تاش فرو میکنیم، یه نخ میگیریم از تو این در میاریم، دوباره این یکی خونه و این خونه های روبروی هم. دوباره حلقه جلویی، قلاب رو تو حلقه جلویی این یکی موتیف و حلقه پشتی اون یکی موتیف وارد میکنیم، یه نخ میگیریم و در میاریم. اون نخی که در آوردیم رو از تو اولی رد میکنیم، پایه وصل میزنیم. دوباره خونه بعدش حلقه جلویی این یکی موتیف، حلقه پشتی اون موتیف، یه نخ در میاریم، نخی که در آوردیم و از تو اولی رد میکنیم تا آخر رج میبافیم. قلابم هم همون قلابی هست که رج آخر رو باهاش بافتم.
ببینید این دوتا رو به هم وصل کردم به این صورت. حالا میریم دوتای بعدی رو میاریم میذاریم بالاش. خب به همون صورتی که اونجا پهن کردید دقت کنین که اینا رو جوری به هم وصل کنین که به همون صورت در بیاد. چون من رنگ نخ سبز زیرش رو متفاوت گذاشتم، اینا رو که یک در میون کنار هم دیگه قرار دادم. خیلی خوب، حالا این دوتا رو هم به این صورت. خب حالا دوباره همون کاری که انجام دادیم و انجام میدیم. دوباره این زنجیره اول به این سمت از اینجا وارد میکنیم تو حلقه جلویی و برای موتیف اونوری تو حلقه پشتی زنجیره اولی قلاب وارد میکنیم، نخ میگیریم میاریم بیرون و از تو اولی رد میکنیم به این صورت. حالا خونه بعدیش هم همین کارو میکنیم. به همین صورت الان دوباره دوتای بعدی رو وصل میکنیم. خب به همین صورت کل موتیف ها رو به هم دیگه وصل کنیم. منم اینا رو وصل میکنم و بعد میایم که با هم دیگه کشباف دورش رو ببافیم، دور سراستین و پایین لباس و این ردیف رو من به هم دیگه وصل کردم از بالا تا پایین تا بالا، ببینید، و اینجا کار رو قیچی کردم نخم رو. حالا میرم سراغ این ردیف رو هم میخوام به این وصل کنم. حالا ما اینو به این صورت روی این قرار میدیم. خب از اینجا شروع میکنیم به بافتن تا میرسیم به اینجا. وقتی رسیدیم به اینجا این و این رو روی هم قرار میدیم و به این دوتایی که وصل شده وصل میکنیم و تا اینجا دوباره اینا رو به هم وصل میکنیم و اونجا نخ رو قیچی میکنیم و بعد میرسیم سراغ این رج. دوباره این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنیم به این صورت، از اینجا بافت میزنیم. بعد که رسیدیم به آخر این دوتا رو وصل میکنیم دوباره تا اینجا و این رج رو تا آخر میبافیم تا اون بالا. بعد که دیگه بافتیم اونجا نخ رو قیچی میکنیم و بعد این تیکه به هم وصل شده، این تیکه هم به هم وصل شده. بعد دوباره دوستان ببینید من این تیکه رو که برای یعنی همون آستین هست دیگه، آره، اینجا از اینجا شروع کردم به بافتن تا اینجا، این تیکه رو به هم دیگه وصل کردم. حالا میام این 4 تا رو هم از اینجا شروع میکنم تا این آخر وصل میکنم توش. خیلی خوب، اینو اینجوری وارونه میکنم روی این و از اینجا شروع میکنم به بافتن. حالا من چپ دست هستم، از این ور میخوام ببافم، فرقی هم نمیکنه هر جا شروع کنه. خب دوباره همون کاری که برای شروع کار انجام دادیم و انجام میدیم به این صورت. یا گره میزنیم یا هم اول فصل رو انجام میدیم. خب حالا من گفتم که این حواستون باشه اینجا رو نذارین، یا فرقم نمیکنه، فقط دیگه دونه ها رو بشمارید اگه هم گذاشتین. از اینجا کار رو به هم وصل میکنیم.
خیلی خوب، ببینید همینجور میبافیم. بعد دیگه به اینجا که رسیدیم دوباره اینو به این سمت میاریم و از اینجا وصل میکنیم به بافتن، دوباره میریم تا اینجا، بعد میریم تا اینجا. خب این میشه آستینش دیگه. این 4 رج ما برای آستین داریم، 1 2 3 4. آره 4 رج ما برای آستین داریم، یعنی 1 2 3 4. خب بعد دیگه همون جور که روی. خیلی خوب دوستان ببینید من این تیکه ها رو 1 2 3 یعنی آستینش، این تیکه آستین میشه. من آستین رو به هم وصل کردم به صورت عمودی از پایین به بالا. این دوتا رو به هم وصل کردم، الان اینا به هم دیگه وصلن. خب حالا میرم سراغ این قسمت. حالا من میام چیکار میکنم؟ الان از اینجا وصل میکنم تا اون بالا، دوتا به هم وصلشون میکنم به همون صورتی که برای آستین وصل کردم. اینو این رو هم از اینجا شروع میکنیم به بافتن. وقتی به اینجا رسیدیم این دوتا رو هم دیگه میذاریم اینجوری دوباره به بافتن تا به بالای کار برسیم. دیگه به همین صورت اینا رو وصل میکنم. بعد دیگه اینا رو که وصل کردم میام این تیکه و این تیکه رو از اینجا وصل میکنم تا به اینجا و دیگه بعد به اینجا میرسیم دوباره این تیکه رو وصل میکنیم و بقیه کار رو. همونجوری که بهتون گفتم الان به صورت افقی هم که بخوایم به هم دیگه وصل کنیم دقیقاً همون شکل هست. فقط میخوام بهتون بگم وقتی به اینجا میرسیم که اینا وصل هست این تیکه رو چیکار کنیم. خیلی خوب، از این سمت باز این سمتای افقی من همه رو بافتم، این یه دونه رو گذاشتم که بهتون بگم با چیکار کنیم. خب نخ رو وارد میکنیم از اینجا. اول یه دونه گره میزنیم به این صورت. خب به همون صورتی گفتم این زنجیره اولی به این سمت از اینجا گلابو وارد میکنیم و زنجیره اولی از این بر از بالا ببینید. بعد نخو میگیریم از تو این در میاریم، یه دونه زنجیره میزنیم. حالا اینا رو روبروی هم قرار میدیم، همه این خونه رو ببین سه تا ستایی از سه تا و شروع میکنیم به بافتن. توی حلقه جلویی این موتیف و حلقه پشتی موتیف اونوری ببینید دو تا حلقه داره، این حلقه اینوری و حلقه اونوریش ببینید. خب یه دونه نخ میگیریم و پای بست میزنیم. اینا رو قبلا توضیح دادم ولی باز هم میگم. خب دونه ها رو روبروی هم قرار میدیم و حلقه جلویی موتیف رویی، حلقه پشتی موتیف زیر، پای وصل میزنیم دونه دونه رو هم دیگه. خب دوباره ببینید این سه تا هست، اینم سه تا هست، 1 2 3. اینا رو روبروی هم دیگه قرار میدیم، حلقه جلویی این و حلقه پشتی موتیف زیر، پای وصل. اینجا هم دوباره این ستایی هست با این ستایی با هم این یکی با این یکی ببینید رو هم دیگه دقیق رو هم دیگه قرار میگیرن. خب من اینجا این سومی رو هم سومین انجام دادم. ببینید دیگه من اینجا روی پای زنجیره بافت انجام نمیدم، فقط 1 2 3 تا پای بلند داریم. توی حلقه جلوی این یکی و پشتی اون یکی بافت انجام میدم به این صورت. بعد اینجا که رسیدم 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. خب از این رد میکنم میام اینجا ببینید اینجا هم 1 2 3 باز این زنجیره رو کاریش ندارم نمیبافم و فقط 1 2 3 این سه تا پای بلند اینوری توی همون حلقه‌ای که گفتم پایه وصل میزنیم. 1 2 3 میشه این ببینید 1 2 3 بازم میشه این به این صورت. و دیگه بقیه‌اش هم همینجوری هست، فقط به اونجا که رسیدین 3 تا زنجیره میزنیم. حالا این یکی رو هم میبافم تا آخر.
باز به اینجا رسیدیم. 1 2 3 تا پای بلند، 3 تا پای بلند هم اونجا داریم. حلقه جلویی و حلقه پشتی این پای وصل میزنیم. 1 2 و 3. خب من دیگه پای زنجیرها رو نمیبافیم دوباره اینجا. خب 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. خب میریم اینور دوباره اون زنجیره که هست رو نمیبافیم و فقط 3 تا پای بلند. 1 2 3 1 2 3 رو هم میذاریمش و دقیقاً خونه ها رو به روی هم. 1 2 3 به این صورت. خب دیگه به این صورت. حالا اون ور کارم بهتون نشون بدم که کار به چه صورت هست. ببینید به این صورت در میاد. من از اینجا که آستین هست، خب از اینجا شروع میکنیم همون مدل بافت و اینا رو حالت وارونه قرار میدیم و به همون صورت که بهتون گفتم از اینجا میبافیم تا اینجا. مثلا بریم کشباف پایین کار رو ببافیم. من برای بافت این کشباف برای پایینش میخوام از این نخ، این یه نخ هست پشمکی هست و رنگ سفید و سبز هست استفاده کنم و من فقط ابتدای کار رو که سفید هست استفاده میکنم. حالا باز نمیدونم اگه خوب نشد بازش میکنم. شما اگه دوست دارین همین نخ این مدلی یا همون نخی که برای حاشیه کار استفاده کردین یا هم میتونین از این یکی از این رنگ سبز ها، زرد یا هر کدوم از اینها شما میتونین برای کشباف پایین و اینا استفاده کنین. خیلی خوب، از یه گوشه پایین کار رو شروع میکنیم. خب 5 میلیمتر کمتر میکنم و قلاب سایز 3.5 برمیدارم. خب من قلاب سایز 3.5 برمیدارم و کارو میبافم. یه دونه گره میزنم به این صورت، نخ روی قلاب و به این گوشه کار که حفره هست نخ رو قلاب به این گوشه کار وصلش میکنم. یه دونه پایه بلند میزنم به این صورت. حالا تو این دسته ستای رو هر کدوم از این خونه ها یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره دسته ستای بعدی تو هر خونه یه دونه پایه بلند تا به محل اتصال موتیف ها برسیم. خب ببینید اینجا رو 1 2 3 دسته ستای ستا پای بلند است. اینجا یه دونه زنجیره شما میبینید، اینو ما نمیبافیم. این همون زنجیره که ما پای وصل زدیم، بعد این زنجیر کوچولو بالاش هم یه زنجیر زدیم، نخ و قیچی کردیم. اگه دستای ستایی رو در نظر بگیرین دیگه متوجه میشین. فقط هم همونا رو میبافیم، دستای ستایی برای پایین کار. بستگی به شما داره. اگه دوست نداشته باشین پایین کارتون یه ذره جمع و جورتر باشه میتونین این کاری که من انجام میدم و انجام ندین. ببینید اینجا و اینجا اگه من بخوام مستقیم برم رو سر این دونه ببافم اینجا حفره ایجاد میشه، اما من نمیخوام اینجا حفره باشه. چی کار میکنم؟ نخ رو قلاب از این حفره میبرم، از این حفره در میارم. یه نخ رو قلاب از تو این در میارم، یه نخ رو قلاب از دو تاش در میارم به این صورت. حالا نخ رو قلاب توی
خونه بعدی که دستای ستایی هستن یه نخ میگیرم میارم بیرون، نخ رو قلاب از تو 2 تاش، یه نخ رو قلاب از 2 تای بعدیش در میارم به این صورت. یعنی ما اینا همه شدن یه دونه پایه بلند. بیز حالا دوباره تو هر خونه یه دونه پایه بلند میبافیم. خب من اینجا هم همین کارو میکنم. دوباره اینو که پای وصلمون ایجاد شده این زنجیره رو نمیبافیم، 1 2 3 فقط اون دستای ستایی بافت انجام میشه، 2 و 3. خب دوباره به اینجای کار رسیدم. ببینید باز اینو با این خونه رو با هم یکی میکنم اینجوری. شما میتونید این کار رو انجام ندین. اگه دیدین اینجوری تنگ شد یا لباستون رو بلند درست کردین خوشتون نمیاد، شما میتونین اینو یه دونه ببافین، دستای ستایی هم هر کدوم یه دونه. به چه صورت؟ به این صورت نخ رو قلاب از تو این قلاب فرو میکنیم، از این ور در میاریم به این صورت. ببینید یه دونه پایه بلند میزنیم که این دوتا به هم وصل میشه. اگه دوست داشته باشین اینجوری، و اگه هم خواستین مثل من این ستا رو یکی میکنیم، یه مرحله میبافیم، دوباره نخ قلاب تو خونه بعدی یه مرحله باف، الان مرحله بعد، یعنی 1 2 3 این ستا با هم شد یه دونه پایه بلند. تا آخر رش همینجور میبافیم. وقتی به اون تیکه وصل موتیف ها میرسیم اونجا ستا رو یکی میکنیم. خب دوستان به آخر رج رسیدم، پایین کار رو بافتم، این رج پای بلندم رو. حالا اینجا توی این حفره هم یه دونه پایه بلند میبافم به این صورت. حالا 1 2 و 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردیم. این 3 تا زنجیره که زدیم حکم پای بلند اول رو داره. بعد خونه اولی رو اینجا ببینید راه میکنیم تو خونه بعدیش به این صورت. ما تو خونه ها نمیبافیم، ما میخوایم پای بلند بین پایه از سمت جلو و پشت بزنیم به این صورت. حالا شروع میکنیم به بافت. خب حالا پای بلند از سمت جلو میزنیم به این صورت که بین پایه ها قلاب فرو میکنیم، از این سمت در میاریم، یه نخ میگیریم به این صورت، یه نخ رو قلاب از 2 تاش، یه نخ رو پای بلند میبافیم. حالا دونه بعدی پای بلند بین پایه از سمت پشت هست به این صورت. ببینید اینو به این سمت برمیگردونیم، بین پایه ها قلاب فرو میکنیم، نخ میگیرم به این صورت و پای بلند میبافم. دوباره الان این ور کار هست، دوباره از این ور قلاب فرو میکنم و پای بلند میبافم. بعدی اون ور کار هست، الان این ور کار هست.
ببینید اینجا که ما بافتیم این دوتا رو یکی کردیم، خب از بین همون دوتایی که یکی کردیم وارد میکنیم به این صورت. ببینید خب دوستان، به آخر رج رسیدم. دونه آخر رو بین پایه نمی بافم، فقط به صورت معمولی رو خونه آخری پایه بلند می بافم به این صورت. حالا 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و 3 تا زنجیره حکم پایه بلند اول رو داره. خونه نزدیک اون 3 تا زنجیره رو رها میکنم تا خونه بعدیش. ببینید اگه از سمت جلو از سمت جلو میبافین، اگه از سمت پشت هست هم عین خودش تکرار میکنین. حالا بعدی پایه بلند به پایه از اون ور هست و ما همون جور میبافیم و این ببینید از این ور هست و ما پایه بلند بین پایه سمت جلو میبافیم. حالا این یکی پشت، اون یکی جلو و کار به همین صورت تکرار میشه تا بلندی دلخواهتون. شما هر چقدر که دوست دارین این رج ها رو میبافین. خب من الان رج سوم هستم، من فکر کنم 5 یا 6 رج ببافم. شما هم هر چقدر که دوست داشته باشین رفت و برگشتی همینجور میبافین. خیلی خب، من پایین لباس رو بافتم، 5 رج بافتم، 5 سانتی متر هست. حالا بریم با هم دیگه دور یقه رو ببافیم. خب من 5 رج که بافتم، الان روی کار هستیم، روی اصلی و از اینجا شروع میکنم به پایه بلند بافتن. خب 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم. ببینید اینجا هر 5 رج هست، یعنی 5 تا پایه بلند هست. توی این پایه بلند اولیه بینش یه دونه پایه بلند میبافم اینجا. خب حالا یه 3 تا زنجیره پایه بلند، دوباره میریم رج بعدیش که اینجا هست، اینجا هم 2 تا میبافم، 3 و 4. حالا بعدی هم 2 تا میبافم، یعنی تو این 5 رج ما 10 تا پایه بلند میبافیم. 4. حالا 2 تا هم بعدی. ببینید 2 4 6 8. این رج اولم هست، 2 تا هم تو رج اول میبافم، 10 به این صورت. حالا میرم روی این خونه. ببینید اینجا اگه من بپرم برم روی این خونه، اینجا حفره ایجاد میشه. چیکار میکنم؟ نخل و قلاب توی این حفره به این صورت یه مرحلهش رو میبافم، بعد دوباره نخل و قلاب میرم توی خونه بعدی باف اون دسته ستایی ها یه پایه بلند به این صورت. حالا خونه بعدی و بعدی تو هر کدوم یه پایه بلند بافت میشه. من قلابم هم همون سایز کوچیک استفاده کردم، به خاطر این گفت خب به اینجای کار رسیدم. ببینید اینجا رو میخوام با هم دیگه بچسبونمش به هم دیگه، یه دونه پایه بلند از این حفره اون حفره بزنم به این صورت. نخل قلاب از این حفره میره، از اینجا در میاد، به این صورت یه دونه پایه بلند میبافیم به این صورت. حالا میرم روی دستای ستایی، تو هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافیم.
خیلی خوب. دوباره به اینجا رسیدم. یه دونه پای بلند تو این دوتا میبافم به این صورت و روفرای بعدی هم تو خونای بعدی هم هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم به این صورت. ببینید اگه دوست دارین کارتون باز اینجا یه ذره دور یقم یه ذره جمع و جورتر بشه، این تیکه رو هم دقیقاً شبیه پایین لباس ببافین. یعنی چی؟ یعنی این حفره و این خونه ستاش با هم یه دونه پایه بلند ببافین. دیگه بستگی به شما داره. خب اینو دیگه میبافین تا دور میزنیم. اینجا که رسیدینم دوباره ببینید اینجا که رسیدین اینو من اینجا باید به این وصل باشه. ببینید به این وصل باشه. به دونه آخر که رسیدین دوباره میرین رو دونه های این شروع به بافتن میکنین. دوباره از اینجا هم همینطور تا به پایین کار میرسیم. خب رج اول که پای بلند بافته میشه. رج دوم و سوم و چهارم وقتی اینجا 5 رج زدم، اینجا 4 رج. دوم سوم چهارم هم دقیقا شبیه پایین کار پشت و جلو میزنیم و به همون صورتی که بهتون گفتم. ولی حالا ما میخوایم جای دکمه باز بذاریم. اگه دوست دارین که جا دکمه بزنین، خب دوستان ببینید رج دوم، خب رج اولو که ساده بافی کردیم دیگه، گفتم بقیه رجا دقیقا شبیه همین پایین بافته میشه. خب من اینجا رو 5 رج پایین کار رو بافتم. برای این کنار من 4 رج میخوام ببافم، ولی من میخوام براش جا دکمه بذارم و فقط یه دونه اینجا وسط این وسط میذارم، یه دونه هم بین این دوتایی که موتیف وصل شده یعنی اینجا، یه دونه هم اینجا. من از اونجایی که لباسم هم بنزه کافی گشاد هست، بودن 20 سانتی متر اضافه هست، بعد من اینجا که یه دونه جا دکمه میذارم، میتونم هم استفادهش کنم، میتونم اصلا استفادهش نکنم، زیاد چش نمیاد و این اختیاری شما. میتونین کلا اینو دیگه همون 4 رج رو ببافین و میتونین هم مثل من یه جا دکمه بذارین که ای وقت دوست داشته باشین بتونین دکمه هم بهش وصل کنین. اگه هم نخواین بازم اون مشکل ایجاد نمیکنه، فقط میمونه دیگه. این بستگی به شما داره که بخواین اینو ببافین، اینجا جا دکمه بذارین یا نذارین. خب من دقیقاً به این وسط که رسیدم میخوام جا دکمه بزنم. خب حالا این ور بوده، الان اون ور میبافم، بعد این ور، دوباره اون ور. خب دقیقا این دکمه اینجا ببینید این وسطه. آره من نخم هم دیدم بهش خیلی نمیاد، اومدم عوضش کردم، ولی همون سایز قلابو دارم و دقیقا همون جور بافتمش. خب حالا به این وسط که رسیدم، این وسطی رو نمی بافم، اینجا 2 تا زنجیره میزنم، 1 2. ببینید این رو پشتی بوده، پای بلند سمت پشت بوده، این دونه رها میکنم توی بین پای بلند بعدی هم از سمت پشت یه دونه پای بلند میبافم به همین صورت، به این صورت. ببینید حالا دیگه هر کدوم سر جای خودش، این از سمت جلو، بعدی از اون ور، خب ببینید دوباره این وسطی رسیدم، اینو نمی بافم، 2 تا زنجیره میزنم و دقیقا روی بعدیش از همین سمت، این از سمت جلو هست، پای بلند بین پای سمت جلو هست، بعدی هم همین کارو میکنم. خب حالا هر کدوم دوباره سر جای خودش بافته میشه.
کنم نخم رو یه رنگ دیگه بافتم، حالت انگار که یه رنگ دیگه هست. آره حالا بعدا رنگ خودش رو میبافم. فکر کنم اشتباهی یه نخ دیگه وصل کردم، حالا مشکلی نیست. خب رج دوم هستم. آره ببینید اینجا که من این دوتا رو با هم یکی کردم، من دیگه اینو از پشت همون مثل همون پایین کار که بهتون گفتم و یه دونه میبافم. خب اینجا 10 تا ما زدیم، 1 2 به وسط کار میخوام برسم، 3 4 5 تا. از اینجا 5 تا بافتم. ببینید 2 تا زنجیره میزنم، اینو رها میکنم و توی این بعدیه دقیقا از همین سمت پای بلند میبافم. دوباره سمت اونور، اینور و الان روی دونه آخری هم پای بلند معمولی میبافم به این صورت. ببینید حالا این اونجا دکمه هست که من ایجاد کردم. حالا 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. خب اینم که سمت خودش بافته میشه، اینم به این سمت. حالا اینجا که به جا دکمه رسیدم، روی این جا دکمه هم یه دونه پای بلند وسط کار میزنم دقیقا اینجا. حالا این از سمت خودش بافته میشه، اینم از سمت خودش دیگه. تا اونجا دوباره رو جا دکمه که رسیدیم هم همین کارو میکنیم، یه دونه پای بلند روی اون جا دکمه میزنیم. خب این رج سوم من، یه رج دیگه هم باید ببافم. برای رج بعدی هم دیگه همون کارو تکرار میکنیم، هر چی سر جای خودش. و وقتی که به اون جایی میرسیم که این یه دونه پای بلند رو بافتیم، ببینید رو سر این یکی یه دونه پای بلند بافتیم. این ور اونورش رو ببینید، این روی اینور کار است، این اینور کار. اینو الان که اینو این رو هست، اینو زیر میبافیم که رو زیر رو بشه به این صورت. اینجا رو ببینید، دوباره به اینجا رسیدم، یه دونه پای بلند رو همین میزنم و دوباره پشت کار به همین صورت. فقط هم یه سمت کار جا دکمه بافته میشه، اون ور خود دیگه دکمه وصل میشه. اگه بخواید ببینید اصلا مشخص نیست، میتونید هم اگه بخواید دکمه بزنین که این وصل بشه، اگرم نخواین همینجور. اگرم کلا نمیخواین دکمه، کلا اینو انجام ندین و معمولی 4 رج رو ببافین. رج بعدی هم که گفتم دیگه، وقتی به اینجا میرسین دیگه طبق همون ببافین. این دوتا وقتی این ور کار هستن، یکی اون ور کار میبافین. بعدم نخ رو قیچی میکنیم. من از همون سایز قلابی که پایین کار رو بافتم برای دور آستین هم استفاده میکنم. خیلی خوب، یه دونه از این گره ها میزنیم. اون پایین کار اونجا که زیر بغل هست، خب از اینجا کار رو شروع میکنیم به بافتن و روی حالت روی لباس شروع بافتن میکنیم. خب یه گره میزنیم، بعد اینجا این از این ور وارد میکنیم، از این ور خارج میکنیم، اینو از توش در میاریم به این صورت و 1 2 و 3 تا زنجیره میزنیم. حالا 1 2 تای بعدی رو یکی میکنیم به این صورت. نخ رو قلاب تو خونه اول نخ میگیریم میاریم بیرون، نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنه، دوباره نخ رو قلاب تو خونه بعدی دوباره نخ میگیریم، 4 تا نخ رو قلاب، نخ رو قلاب 2 تا خارج میکنیم، نخ رو قلاب از 2 تای بعدی. حالا 3 تای بعدی رو یکی میکنیم، 1 2 3. خب نخ رو قلاب تو خونه بعدی یه نخ میگیریم میاریم بیرون، نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنیم، نخ رو قلاب تو خونه بعدی یه نخ میاریم بیرون، دوباره نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنیم، دوباره نخ رو قلاب تو خونه بعدی یه نخ میاریم بیرون، نخ رو قلاب از 2 تا خارج میکنیم، دوباره نخ رو قلاب از تو همش خارج میکنیم. این 3 تا رو یکی کردیم. حالا بعدی 2 تای بعدی رو یکی میکنیم به این صورت. الان 3 تای بعدی رو یکی میکنیم، 2 و 3 به این صورت.
دور تا دور کار کاهشی 2 داریم. 3 تا رو یکی میکنیم، بعدش 2 تا رو یکی میکنیم. خب الان دوباره 3 تا رو یکی میکنیم، 2 و 3. خب بر بعدی 2 تا رو یکی میکنیم به این صورت. حالا 3 تا رو یکی میکنیم، 1. اینو این یه دونه حساب میشه. به این صورت میاریم از داخلش در میاریم، یه مرحله از اونو میبافیم به این صورت. حالا رو بعدی و 3. خب دوباره الان 2 تا، الان دوباره 3 تا یکی میکنیم، دوباره 2 تا، دور تا دور کار تکرار میشه، دوباره 3 تا. یک و به اون پای مثل زنجیره رسیدیم. توی زنجیره سوم پایه وصل میزنیم به این صورت. خب حالا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و 3 رو سر همون 3 زنجیره. ببینید اینجا ما 2 در 3 یکی کردیم. حالا باید پایه بلند بین پایه از سمت جلو و پشت ببافیم به این صورت. این 2 تا رو که یکی کردیم از سمت جلو به این صورت از زیر 2 تاش رد میکنیم، یه دونه پایه بلند بین پایه سمت جلو. حالا این 3 تا یکی شده، دوباره یه پایه بلند بین پایه بین این 3 تا از سمت پشت میبافیم به این صورت. خب الان 2 تای بعدی از بین این 2 تا، الان 3 تای بعدی از پشت. ببینید دوباره الان این یکی از سمت جلو می بافیم، این از پشت بافتیم، این یکی از سمت جلو می بافیم تا آخر وجه تکرار میشه. خب رجای بعدی هم که دیگه دقیقا شبیه بقیه رج ها بافته میشه. اونی که از سمت پشت هست از سمت پشت میبافیم، اون یکی هم که جلو از پای بلند بین پایه سمت جلو روش میزنیم و به بلندی که دوست دارین میبافیم و بعد نخ رو قیچی میکنیم. خیلی خب دوستان، اینم از این ژاکت گل رز. امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. هر جای کارم ایراد داشتین یا گیج کننده بود کامنت بذارین، من براتون توضیح میدم. امیدوارم که ببافین و لذت ببرین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.